میتونم باهاتون حرف بزنم؟ میخوام یه چیزی بهتون بگم. من میام پیشتون. الان میام. پس مرخص شدی. الان حالتون چطوره؟ شما؟ خونتون اینجاست؟ آره، من اینجا زندگی میکنم. تازه اومدم. پس چرا اومده بودین بیمارستان؟ راستش واسه دیدن شما. من همسایتونم، واسه همین اومدم عیادتتون. نگرانتون بودم. امیدوارم ناراحت نشده باشی. خب چرا به هم نگفتی؟ خب شما منو نمیشناختی. پس فکر کردم حالا که آشنا نشدیم چه فایده که خودمو معرفی کنم. از کجا فهمیدین مریض شدم؟ اولش من فهمیدم که حالتون خوب نیست. سریع به خانوادتون خبر دادم. اینجا بیهوش افتاده بودی. ای کاش اصلا خبر نمیدادین. میذاشتین بمیرم. معذرت میخوام، ولی فعلا باید استراحت کنی. تازه از بیمارستان مرخص شدی. هوام که خیلی گرمه. مراقب خودتون باشین. اگه یه وقت به چیزی احتیاج پیدا کردین بدون تعارف به من بگین. من بیشتر روزا رو خونه هستم. حق همسایگی رو که دارم.